اومدین. سلام علیکم. علیک سلام. خوش اومدی پسرم، خوش اومدی. کارت چی شد؟ کار پیدا کردی؟ نه. باشه اشکال نداره، پیدا میکنی. به این زنت یه خورده ادب یاد بده. این که از خانواده بزرگ باشی معنیش این نیست درسته حسابی با کسی حرف نزنی. نه سلامی، نه علیکی، نه حرفی. سرشو میندازه و میره. باهاش حرف میزنم. غذا میخوری؟ نه. تو راه غذا خوردیم. گرسنه نیستیم. باش. چرا گریه میکنی؟ برای تقدیرم گریه میکنم که فقط بدشانسی توش نوشته شده. با این فکر از خونه بیرون رفته بودم که دیگه تو این خونه پامو نمیذارم. اما تقدیرم دوباره منو اینجا ورد. الانم بازم اینجام چیکار کنم؟ از وقتی سمیر رو دیدی این عصبانیتت بیشتر شده؟ اسم اونو جلوی من نیار. من ازش متنفرم. به خاطر اون آدم بی احساس امروز من توی این وضعیت گیر افتادم. تو فکرشم نمیتونی بکنی که چقدر ازش متنفرم. ببین اگه به خاطر خانم جهانارا ناراحتی، پس همین که برگشت دوباره تو رو میبرم خونه‌شون. من به این کارایی تو هیچ علاقه ای ندارم. میدونم تو به حرفای من هیچ علاقه ای نداری، اما فعلا من فقط میتونم با حرفام بهت کمک کنم. من به این حرفاتم هیچ علاقه ای ندارم. به جای اینکه واسه تقدیرت گریه کنی، تقدیرتو درست کن. اما اگه توان درست کردنشو نداشتی، پس خودتو به چرخه تقدیرت بسپر. دست و پای الکی زدن فقط انرژی آدمو میگیره، نه بیشتر. تو به من کمک کردی، ازتم خیلی ممنونم. الانم به این نصیحت‌های مزخرفت نیازی ندارم. التماست میکنم ساکت شو. बिखर जाता है टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने वाले जा तुझे माफ किया दिल को तोड़. گیتی و بهادر از بچگی از هم دیگه خوششون می اومد. بعد گیتی از یه پسر دیگه خوشش اومد. واسه همین دلش از یه خدمتکار معمولی مثل بهادر سرد شد. اما سرنوشت کاری کرد که دوباره به هم دیگه برسن. خب معلومه دیگه، عشق دوران بچگی به این زودی فراموش نمیشه. خودت فکر کن. सितम है खुदाया क्यों प्यार
लूटे